ترس از حضور تو طبیعت و اتفاقاتی که ممکنه برامون بیفته که ترس کاملا طبیعیه که خیلی از ما باهاش مواجهیم. حالا اندازش فرق میکنه، بعضیا بیشتر بعضیا کمتر. این وسط خانوم ها دلایل کاملا متقن و بیشتری دارن برای اینکه این ترس رو داشته باشن و خب از حضور تو طبیعت و لذت این فضاها محروم میمونن خیلی ها. اگر شما هم جزو این دسته از افراد هستید این ویدیو تا آخر ببینید. ترس از تاریکی یه ترسی که از اجداد نخستین ها انسان ها به ما رسیده، یه ژنیه برای حفظ بقای ما آدم ها و یه چیز معمولی و طبیعیه. توی بعضی ها بیشتره، توی بعضی ها کمتره. حالا در این میون خانم ها دلایل خیلی متقن زیادی دارن که یه سری ترس های اختصاصی نسبت به خودشون هم داشته باشن. این ویدیو در مورد این ترس هاست و راه های مقابله با اون. لطفاً تا آخرش ما رو دنبال کنید. ما خانوما همیشه تو طبیعت با یه سری ترس مواجهیم. ترس این که اگه بهم تجاوز بشه، اگه دنبالم را بیفتن، اگه بیان تو اتاقم شب تنها هم نمیدونم فلان، اگه ازم دزدی کنن نمیدونم وسایلمو ببرن چی کار کنم، نمیدونم هزار تا ترس داریم که به خاطر این ترس ها خیلی اوقات ما اصلا از اون چیزایی که دوست داریم دور میمونیم، عقب میمونیم و نمیتونیم به اون اهدافمون، به اون برنامه‌مون برسیم. یکی از چیزا همین طبیعته، چیز ساده یه. میتونیم مثل خیلی از آدمای دیگه بریم تو طبیعت بگردیم، خوش باشیم، ولی به خاطر همین ترسا خودمون رو کنار میکشیم. حتی یه چیز خیلی ساده مثل تو جنگل خوابیدن، میدونی؟ مثلا به خاطر همین جنگل خوابیدن خیلی ها میگن که شب تاریک، نمیدونم اگه شب بیان سر چادرمون، اگه بیان وسایلمون رو ببرن، شب من میرم تو تاریکی دستشویی اونجا چیکار کنم، نمیدونم هزار تا اتفاق دیگه که میتونن واقعا لذت بخش باشه، اون فضا رو لذت بخش بکنه، ولی ما به خاطر این ترسا نمیریم. یا حتما باید یه گروه باشه، اون کسایی که مثلا باشون راحتیم باشن، همراه ما بیان، بعد مثلا ما بتونیم یه همچین چیزی رو تجربه کنیم و این واقعا اصلا چیز خوبی نیستش. کلا حضور خانوما تو طبیعت نسبت به آقایون خب خیلی کمتره. یعنی مثلا یه تعداد گردشگر خانوم اگه بخوای حساب بکنی با تعداد گردشگری که آقا هستش خب خیلی فرق میکنه. ولی خب همین تعداد کم، اگه طرف میگه که خب تعداد خانومایی که تو طبیعت بودن کمتر بوده، خب من حس امنیت کمتری میکنم. اگه طرفم خب چون تعداد خانوم ها تو حالا کم بوده، خیلی به این فکر نشده که آقا ما فضا رو اونجوری که خانوم ها راحت هستن ما فضا رو فراهم بکنیم. یعنی اون آقایونی هم که تو طبیعت بودن کمتر به این موضوع فکر کردن که چطور رفتار بکنن، خانوم ها امنیت بکنن، احساس آرامش بیشتری در کنارشون بکنن. ما میریم تو طبیعت، مثلا کوه، تو طبیعت، جنگل، نمیدونم فضاهایی که وجود داره، میریم مثلا میخوام دستشویی کنیم، مثلا همین کاری که من میخوام بکنم، دارم دنبال یه جایی میکردم برم دستشویی. خب مثلا باید یه جای مشخصی و عقب بدونی من میخوام برم این طرفی مثلا دستشویی. خب مثلا شب که میشه، تاریک میشه دیگه، کی به کیه اون وسط؟ خب مثلا آقایون بدونن آقا دیگه خانوما اینوری میرن، آقایون اینوری برن. یا مثلا اگر تعداد خانوما واقعا تعدادشون مثلا کمه، اصلا حتی وقتی که مثلا تعدادشون زیاده، مثلا یه آقا دو تا آقا بگن آقا اگر مثلا خواستیم برین عقب‌تر، دورتر جایی میخوایم برین، ما همراهتون میایم، با یه فاصله وای میسیم، شما مثلا کارتون رو بکنین. این خیلی به اون آدما احساس امنیت میده که میدونه که آقا اینا حواسشون هست. یا اصلا مثلا تو مسیر دارین میرین، دستشوییتون گرفته، هی فقط به خاطر اینکه گروه وای نسه، یا مثلا الان بد میشه من بگم من دستشویی دارم، مثلا نمیگیم تا به شرایط بحرانی برسیم. در صورتی این همش به فضای اون گروه و حس و حال اون گروه برمیگرده و اینکه اون
لیدری که باهاتون هستش بگه که خب آقا همه مثلا فضا براشون فراهمه، اگر مثلا مشکلی بود بگین خانم آقا خواستی دستشویی بری، خواستی مثلا کاری داشتی، کمرت درد گرفت، پات درد گرفت، هر مشکل داشتی، اصلا خسته شدی، به من بگو، من تو شرایط مناسب زمان مناسب میستم، گروه ها نگه میدارم یا اون همراهتون یا هر کسی که هست. این خیلی به حس اون آدم کمک میکنه که احساس امنیت بکنه و بتونه شرایطش رو با توجه به اون چیزی که هست بگه. خیلی از اتفاقات تو خیلی از جاها همینجوری میفته، طرف نمیگه، را میفته خودش تنهایی میره یا مثلا اون زمان لازم اعلامو نمیکنه، بعد یه مشکل جدی به وجود میاد این وسط. اصلا تعریف آزار جنسی پیش هر کسی، هر جامعه‌ای، هر جایی که هستش فرق میکنه. یکی میبینی مثلا یه کلمه 4 تا جمله حرف میزنه، انقدر لحنش بده، انقدر لحنش توش کلمات جنسی و این حالا هوا هستش که آدم واقعا حس بدی پیدا میکنه. یه طرف دیگه هم هست، طرف واقعا دیگه مثلا تماس بدنیه، دیگه اون دیگه خیلی بیشتر میره جلو، آزار جنسی حساب میشه. باید اول بشیم تعریف اینکه آزار جنسی چیه و حالا تو چه سطحی و آزار جنسی میدونیم و تعریف کنیم واقعا. حالا یه چیز دیگه هست، همون داستان لاس زدن. اینکه مثلا یه خانومی داره یه لاسی میزنه، حالا یا یه آقایی داره یه لاسی میزنه و اینکه چقدر اختیار توی اون فضا وجود داره و اینکه چقدر تو خودت خواستی، این اونجا مطرح میشه که خب سطحش هم اون وقت مشخص میشه تو داری چه سطحی میری جلو و خب این فضایی که باز میشه میتونه تعریف اون تجاوز رو معلوم بکنه. بالاخره تو خیلی گنگ دارم میگم، نمیدونم چرا دارم گنگ میگم. لاس زدن هم خودش میتونه یه حدی از تجاوز باشه، آزار جنسی باشه. اینکه تو چقدر خودت بخوای این کارو بکنی یا نخوای این کارو بکنی، حد و حدودشو بدونی، این دیگه فرق میکنه. ولی در مجموع خیلی همینم دروازه‌ای به تجاوز میدونن. این شکلی بگیم بهتره انگار. خب خیلی همون دوست داریم تو فضای باز که میریم، فضای تو طبیعت که هستیم، نوشیدنی بخوریم. نوشیدنی هم که میخوریم خب بالاخره هر کسی یه روحیه‌ای داره تو این قضیه. ولی در مورد ما خانوم ها یه نکته خیلی مهمی وجود داره، اونم اینه که این صدا تق تق که داره میاد، اون آقای اون طرف داره یه سری شاخه برگا رو میکنه. محلی ها میان چوبای درخت‌ها رو، ساقه‌ها رو میکنن، میندازن، مثلا یه ماه دیگه اینا خوش میشن، تبدیل به هیزم میشن برای اینا و یا برای گاواشون میبرن این چوبا رو. این هم یه مدلشه دیگه. یکی از چیزا اینه که توی واقعا زمانی که میخواید نوشیدنی بخورید یه جایی باشید که اون آدما، به اون آدمایی که اونجا هستن اطمینان کامل دارید. حتی مخصوصا که بخوان رانندگی بکنن، یعنی شما قرار باشه خودتون رو بهشون بسپارید، کم بخورید. یعنی اگر جایی هستید توی گروه و نمیدونم جمعی هستین که خیلی نمیشناسیدشون یا اصلا اون آدما اوکیین، اون فضاییه که ممکنه خطر ایجاد بکنه، یا مثلا هوا بد بشه، شرایط بد بشه، نمیدونم یه چیزی حمله بکنه، یه اتفاقی تو طبیعت به صورت مشخص باشه، کم بخورید تا هوش و حواستون کامل سر جاش باشه که اگر اتفاقی از طرف کسی یا چیزی افتاد شما کاملا هوشیار باشید، بتونید خودتون به خودتون کمک بکنید. یه چیزی که هست اینه که خیلی زمانی از آدم سوء استفاده میکنن که تو شرایط عادی و نرمال نباشیم. یکی از موضوعات باز مهم اینه که تنها نباشید ترجیحاً. خب خیلی ها هستن که کلا مدل سولو هن، یعنی سفر تنهایی و انفرادی رو دارن. حالا حتی تو طبیعت و توی کوه و جنگل و اینا خیلی ها تنهایی سفر میکنن. اگر این حد از توانایی وجود داشته باشه خیلی هم خوبه. ولی الان روی صحبتمون با آدمایی که این ترس رو دارن و تجربه های کمی دارن برای سفر کردن، اینه که اصلا تنها نرید.
کوه میرید، طبیعت میرید، هر جایی میرید، حتی اگر با یه گروهی رفتید بیرون، طبیعت پیمایش کوه، برای دستشویی رفتن مخصوصا توی شب، صبح زود، برای دستشویی رفتن، برای مسواک زدن، برای هر چیزی تنها نرید. یا اگر میرید بگید آقا جمعیت من میخوام از این طرفی برم دستشویی، برم مسواک بزنم، برم این پشت بشینم قدم بزنم، برم نمیدونم هر چیزی، به گروه اعلام بکنید، با یه نفر حرکت بکنید، تنهایی نرید. اون اتفاقی که برای یه بنده خدایی چند سال پیش، حالا اسمشو شاید دوست نداشته باشن نمیارم، برای یه بنده خدایی افتاد، با یه گروهی بود توی منطقه جهانما و متاسفانه جون شاید دست داد و خب خودش و خانوادهش مدت‌ها گرفتار بود. یعنی خانوادهش خودش که دیگه فوت شده بود اون موقع، خانوادهش مدت‌ها گرفتار بودن. اون چیزی که ما فهمیدیم و اطرافیانشون میگفتن این بود که خب دلیل اصلیش این بوده که ایشون تنها حرکت کرده و رفته به یه سمتی که الان من نمیدونم، مثلا نصف شب رفته برای دستشویی، نصف شب رفته برای، یا صبح زود رفته برای مسواک زدن، برای حالا هرچی، نمیدونم واقعا دلیلش چی بوده، و اونجا ارتفاع بوده، از ارتفاع افتاده. این خیلی مهمه که واقعا تو اون زمانی که این اتفاق میفته، حتی اگر اتفاقی براتون افتاد دیگرانی بدونن که شما اونجا بودین و بتونن پیداتون کنن. این خیلی مهمه. پس یعنی این دیگه، این قسمت ربطی به خانم آقا نداره. کلا تو طبیعت سعی کنین تنها نباشید به صورت کلی، هم تو طبیعت هم تو محیط‌های روستایی بومی. خیلی اینو میگن که خانوما تا حد امکان لباسای خیلی چسبون، لباسای خیلی تنگ، لباسایی که خیلی تو چشم باشن و نپوشن. یعنی این حالا با توجه به اون ماهیت و ذات بدن خانوم ها بالاخره جلوه میکنه، جذابیت داره، ممکنه توجه رو جلب میکنه. این به این معنی نیست که آقا راحت لباس نپوشین، میدونی؟ یعنی مثلا من خودم شخصا جایی که بدونم احساس امنیت میکنم و مثلا حالا اون موقع که محسن نبودش، حالا الانم که محسن هست فرق نمیکنه، جایی که احساس امنیت بکنم لباس راحت هم میپوشم. حالا محیط شهره، نمیدونم محیط همین طبیعیه که میشه راحت لباس پوشید، ولی جایی که یه ذره احساس بکنم که حس ناامنی ندارم، حالا چه از طرف محیط چه از طرف آدما، نمیدونم حتی نگاهشون، میدونی، سعی میکنم یه لباس پوشیده تر بپوشم که این حس امنیت رو خودم با خودم داشته باشم. یه سری راهکارها هم هستن که کلا توی هر سفری تنهایی ما حرکت میکنیم، یعنی خانوم ها تنهایی حرکت میکنن، یعنی یه جایی هستی که یه نفر دو نفر هیچ هایی کردی، نمیدونم تو یه برنامه کمپینگی هستی، هرچی که هستش، توی این برنامه ها قبلش یه سری اطلاع و به دیگرانی که پیش شما نیستن بدین. مثلا من رفتم مثلا برنامه هیچ هایی دارم، مثلا یه نفر تنها هم یا دو نفر خانوم هستیم، اصلا یه نفر خانوم یه نفر آقا فرق نمیکنه، مثلا تو هیچ هایی خیلی این لازمه که شما مثلا اون ماشینی که داری حرکت میکنی سوارش میشی، پلاکش چه شکل ماشین یا شکل راننده، عکس راننده، یا مثلا همینجوری به یه زبونی یه عکسی بندازی برای مثلا کسایی دیگه بفرستی، بگی من الان این ساعت سوار این ماشین بودم، این تا مثلا فلانجا دارم میرم، یا مثلا اون ترک مسیر تو، نمیدونم توی اون پیمایشی که داری میری ترک مسیر تو، اون جاده‌ای که داری توش حرکت میکنی و لوکیشن تو، این چیزها رو برای کسایی که امنن براتون، آدمایی هستن که حالا اعضای خانواده یا دوستانتون هستن بفرستین که اونها اگر حالا خدای نکرده در صورت هر اتفاقی بدونن آخرین دفعه شما کجا بودی. یعنی این واقعا که اقدامات لازمه، اینو دیگه برای همه میگن، یعنی هم آقایون هم خانم ها لازمه که این کارو بکنن، ولی خب قاعدتا برای خانم ها خیلی لازم تره. مواردی که من گفتم یه بخش زیادیشون مربوط به زمانی هستن که شما، یعنی ما خانم ها در طبیعت هستیم، یعنی
محیط عادی و معمولی که داخل شهر هست نیستش. البته خیلی ها معتقدن که اونقدری که ما تو محیط شهری و حالا بین آدما احساس خطر میکنیم خیلی بیشتر از زمانی که تو طبیعت هستیم. قاعدتا تو طبیعت انقدر احساس خطر و نگرانی نداریم. اونم همسر هستم توی ننو خوابیده، احساس راحتی میکنم از اینکه با منه. یعنی میخوام بگم که یه سری از این چیزا اصلا اتفاق اصلا نمیفته. یعنی شاید مثلا تو حالت عادی خیلی همچین تجربیاتی واقعا نداشته باشن، ولی خب مراقبت و رعایت کردنشون واقعا لازمه. امیدوارم نکاتی که گفتم برای هر سفری که دارید به دردتون بخوره و از اینکه لایک و سابسکرایب میکنید و همراه هستین ممنونم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.